سلام، به کانال خودتون خوش اومدید. امروز بحثی رو داریم که افراد زیادی درگیرشن و اونم جرم گوشه. اول میخوایم به این بپردازیم که جرم گوش چیه، چه فوایدی داره و چه چیزهایی باعث میشن که این جرم گوشه افزایش پیدا کنه و در نهایت به گوش ما آسیب برسونه. خب قبل از اینکه بریم به این موضوع بپردازیم، ممنون میشم ازت که دکمه لایک رو بزنی و سابسکرایب هم فراموش نکنی. جرم گوش که به وکس گوش هم معروفه، از اسید چرب و چربی و اسید آمینه تشکیل شده که توسط غده‌های برونیز به مجاری گوش ترشح میشه. حالا این ماده که به مجاری ترشح میشه کلا خاصیت اینو داره که به سمت بیرون گوش حرکت کنه. حالا وقتی داره حرکت میکنه با خودش چه چیزایی حمل میکنه؟ سلولهای مرده گوش و گرد و غبار رو که نذاره اینا تو گوش تجمع کنن و به گوش ما آسیب برسونن. خب علاوه بر وظیفه حفاظتی، وظیفه ضد قارچی و باکتریایی هم میشه به این موم‌ها نسبت داد. اونها باعث میشن که گوش به راحتی عفونت نکنه. یکی دیگه از وظایف این جرم ها اینه که مجاری داخل گوش ما رو مرطوب نگه میدارن و از خشک شدن و پوسته شدن پوست ما جلوگیری میکنن. خب حالا میرسیم به عواملی که باعث میشن این جرم ها انباشته شن و به گوش ما آسیب برسونن. اولین عامل خطر سنه. وقتی که سن ما افزایش پیدا میکنه باعث میشه که این جرم ها بیشتر رسوب کنن و به گوش ما آسیب برسونن. حالا چجوری؟ ببینیم وقتی که سن شما مخصوصا بالای 50 سال باشه، این غددی که این جرم ها رو تولید میکردن کوچیکتر میشن و این کوچک شدن باعث میشه که این جرم خشکتر شه. همچنین با افزایش سن این موهای زائدی که داخل گوش ما وجود داره ضخیم‌تر میشه و این ضخیم شدگی باعث افزایش رسوب این جرم میشه. عامل دوم، جالبه بدونید افرادی که سن کم هم دارن میتونن این مشکل داشته باشن، به خصوص کودکان زیر 5 سال. پس توصیه من به شما اینه که اگه کودک زیر 5 سال دارین، حداقل هر 6 ماه پیش پزشک ببرین تا معاینه بشه. مورد سوم جنسیته. اگه شمایی که داری این ویدیو رو نگاه میکنی مردی، متاسفم برات، چون که گوشای مردا موهای بیشتری داره و این موهای بیشتر باعث میشه که این جرمای گوش به کندی داخل گوش حرکت کنن و تجمع پیدا کنن و میتونن مشکلات بزرگی رو برای ما به وجود بیارن. عامل چهارم به ساختار گوش خودتون برمیگرده. مثلا بعضیا ساختار گوششون باریک و پیچ خورده است و وقتی که یه سیستمی باریک و پیچ خورده باشه معلومه یه چیزی توش گیر میکنه. یا اینکه شما استوم داشته باشین. استوما چی ان؟ همون تومورهای خوشخیم استخوانی ان که ممکنه داخل گوش شما در بیان و به عنوان یه سد عمل کنن و این جرم ها انباشته بشن. عامل خطر پنجم کودکانی ان که سندرم داون دارن. این کودکان معمولا 30 تا 50% این مشکل رو دارن که جرم گوششون تجمع پیدا میکنه. علتش چیه؟ علتش اینه که معمولا اینا گوششون مجاری باریکی دارن و همین باریک بودن باعث تجمع این جرمه میشه. عامل خطر پنجم بیماری‌های پوستی مثل اگزما و پسوریازیسه. پسوریازیس یه بیماری پوستیه که به صدف پوستی هم معروفه. تو این حالت سلول‌ها با سرعت 10 برابر بیشتر از حالت قبلی خودشون رشد میکنن. این دو بیماری یعنی اگزما و پسوریازیس میتونن داخل گوش باعث تجمع این موم‌ها و جرما بشن. مورد هفتم برای شماییه که از گوش پاک‌کن استفاده میکنین. شما وقتی که دارین از گوش پاک‌کن استفاده میکنین، درسته که یه سری از جرما و موم در میارین و نگاه میکنین و لذت میبرین، ولی این کارتون خیلی اشتباهه. چرا؟ چون که وقتی شما با گوش پاک‌کن دارین این جرما رو در میارین، باعث میشه که یه سری از این جرما به عمق گوشتون برن و وقتی که این جرم‌ها به عمق گوشتون برن بعداً میتونن انباشته بشن و مشکلات شنوایی برای شما به وجود بیاد. پس اگه این کارو خودتون انجام میدین، از این به بعد این کارو بذارین کنار و دیگه انجامش ندین. یا اینکه تو اطرافیانتون مشاهده میکنین که کسی این کارو داره انجام میده، برین جلوشو بگیرین. عامل هشتم و نهم مخصوص اون افرادیه که دارن از ایرپاد، ایرپلاگ و حتی سمعک استفاده میکنن. وقتی که شما از این وسایل استفاده میکنین، این جرم داخل گوش شما فشرده میشه. این فشردگی باعث میشه که این جرم ها روی هم رسوب کنن و بعد مشکلات شنوایی رو برای ما به وجود بیارن. عامل دهم، اگه تو گذشته این مشکل رو داشتین، احتمالاً تو آینده هم به این مشکل برمیخورین.
پس بهتره که هر چند ماه به پزشک متخصص خودتون مراجعه کنین و معاینه بشین. هنوز علت ژنتیکی این مشکل مشخص نشده، ولی این 10 موردیه که بهتون گفتم اگه رعایت کنید کمتر در معرض این مشکل قرار. خیلی ممنونم که تا آخر ویدیو همراه من بودین. اگه از این ویدیو لذت بردین لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. تا ویدیوی دیگر بدرود.